امشب در 24 استراتژی تازه واشنگتن در قبال جمهوری اسلامی از محورهای همایش محافظه‌کاران آمریکا. نشست ویژه درباره چگونگی مقابله با تهدیدهای تهران با حضور اعضای سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای. سخنرانی مشاور امنیت ملی ترامپ درباره تهدید ایران. مایک والز گفته آمریکا پا بر گلوی اقتصاد ایران و نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی گذاشته. و هشدار مارکو روبیو در مورد برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی. وزیر خارجه آمریکا میگه واشنگتن میتونه پایان حکومت ایران رو رقم بزنه، اما ترامپ صلح طلبه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. بیننده ویژه برنامه 24 هستید از محل همایش محافظه‌کاران آمریکا اینجا در واشنگتن. از ساعتی پیش در روز دوم همایش نشستی برای مقابله واشنگتن با تهدیدهای جمهوری اسلامی با حضور اعضای سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای برگزار شده. هیوا والاس یکی از سخنرانان این پنل گفته که در 4 سال گذشته در دولت جو بایدن با جمهوری اسلامی به گفته او مماشات زیادی شده که از این نظر میشه گفت واشنگتن در زمان دولت قبل به مردم ایران خیانت کرده. 4 سال گذشته مثل یک خیانت بود. واقعا مثل یک خیانت. تمام پولی که رئیس جمهور بایدن به رژیم ایران بازگردوند، حتی $1 از اون صرف مردم ایران نشد یا برای این کشور فایده‌ای نداشت. مردم زیر سلطه این رژیم رنج کشیدند و همچنان هم رنج میبرند. این رژیم مردم خودش رو میکشه. زنان و مردان جوانی رو که تنها خواستشون آزادیه. آزادی ابتدایی، همون آزادی ساده‌ای که من الان دارم با شما صحبت میکنم. یک دختر جوان فقط به خاطر نشون دادن کمی از موهاش در خیابون جان خودش رو از دست داد و رئیس جمهور بایدن هیچ اقدامی نکرد. این برای من غیر قابل قبول بود. خدا رو شکر که رئیس جمهور ترامپ برگشته، چون این رژیم ترسیده. بگذارید به شما بگم تمام نیروهای نیابتیش به زانو در اومدن. اگر تغییری قرار است اتفاق بیفتد، همین حالا وقتش است. خبرنگارمون اردوان روزبه از داخل محل این جلسه با ماست. اردوان، نکات زیادی در مورد ایران به خصوص در این پنلی که خانم والاس و همسرش سفیر والاس بودند گفته شد. خب جلسه امروز میتونیم بگیم به نوعی تکمیل کننده اتفاقی بود که دیروز افتاده بود. دیروز اتحاد علیه ایران هسته‌ای از یک پهپاد انتحاری جمهوری اسلامی شاهد 136 رونمایی کرد و در این رونمایی تاکید کرد که چطور جمهوری اسلامی مشغول ناامن کردن مناطق مختلف و کشورهای مختلف هستش و حتی در واقع نیروهای آمریکایی رو در جاهای مختلف هدف قرار میده. این پهپاد که رونمایی شد توسط این گروه تاکید داره که مشابه این تقریبا کم 170 مرکز مرتبط آمریکایی را هدف قرار دادن و این نه فقط آمریکا بلکه همه جهان ناامن می‌کنه. اما پنل امروز با دقت بیشتری میتونیم بگیم تمرکزش بر مسئله حکومت جمهوری اسلامی بود. در واقع اسم پنل که به نوعی میشه گفتش که آب شدن ملاها به دست ماگا یا اون چیزی که الان ترامپ داره دنبال میکنه، هدفش این بود که بیشتر از هر چیزی مسئله تمرکز جریان اپوزیسیون و یک وحدت برای اپوزیسیون برای از بین بردن جمهوری اسلامی وجود داده شد. در واقع توجهی که آقای والاس و خانم هیوا والاس داشتن بر این بود که در حال حاضر بهترین وقت هستش که نیروهای مخالف جمهوری اسلامی در کنار هم قرار بگیرن و آماده باشن برای اینکه بتونن در این لحظات حساس عملکرد مفیدی داشته باشن. حتی اسمی از شاهزاده رضا پهلوی آوردن. من میخوام خواهش کنم بخش از صحبت‌های آقای والاس رو پخش بکنید. It's very rare when you can look into the eyes of a خیلی کم پیش می آید که بتوان مستقیم به چهره یک رژیم مستبد نگاه کرد، چون معمولا دروغ میگویند و با تبلیغاتشان سعی دارند خود را چیزی غیر از آنچه واقعا هستند نشان دهند. اما آن پهپاد که در پایین قرار دارد شاهد 136 همان سلاح ترور و ویرانی گسترده است که در سراسر خاورمیانه به کار گرفته شده است. از این پهپاد علیه اسرائیل استفاده شده و 3 سرباز آمریکایی به خاطر آن جان باختند که به نظر من نتیجه سیاست‌های شکست خورده دولت قبلی بود. شمار زیادی از نیروهای نظامی نیز مجروح
توجه شدند. این پهپاد و متحدان ما در عربستان سعودی، امارات، سوریه و عراق حمله کرده و کشتی‌ها را در باب المندب، دریای سرخ و حتی خلیج فارس هدف قرار داده است. آنها بیش از 6000 فروند از این پهپادها را به روسیه فرستادند تا اوکراین را هدف قرار دهند. این یک سلاح ترور کور است که زنان و کودکان بیگناه را می‌کشد. پس هر بار که یکی از مقامات ایرانی را می‌بینید که پروپاگاندا نشر می‌کنند و لبخند می‌زنند و مردم خودشان را سرکوب می‌کنند، کافی است به این پهپاد نگاه کنید، چون این پهپاد چهره واقعی سرکوب است. در واقع اشاره خیلی مهمی که این اشاره خیلی مهمی هستش که آقای والاس داشت و تاکید بر این که امروز اگر اولین روزی که گروه‌های مخالف جمهوری اسلامی کنار هم گرد بیان، در واقع میتونه آخرین روز جمهوری اسلامی باشه. اگرچه آقای والاس تاکید بر این داشت که امروز در سیپک در اینجا گروه‌های مختلف جمهوری خواهان که همراه هستن با آقای ترامپ میتونن کمک بزرگی باشن برای اینکه این تحرک و این موومنت، این تغییر رو بتونن گروه‌های اپوزیسیون در کنار هم دیگه ایجاد کنن. اون تاکید کرد که مختل کردن جمهوری اسلامی الان در شرایطی هستش که اگر این گروه‌ها بتونن همگرایی داشته باشن، میتونه یک هدف دستیافتنی باشه، چیزی که بتونه به هر حال مورد حمایت کسانی که در واقع رهبران سیاسی که همینجا در سیپک نشسته بودن قرار بگیره. همچنین بسیار صحبت‌های آقای والاس و خانمشون مورد تشویق همه قرار گرفت. اون تاکید کرد که یک ایرانی آمریکایی درست مثل یک آمریکایی هستش و همه اونها ارتباط نزدیکی بر اساس سابقه ایرانی ها داشتند و دارن. به نوعی میتونم بگم که این تفکیک خیلی مهمی است که شاید برای جامعه ایرانی هم بسیار با اهمیت اینه که ایرانی ها مایل هستن که هیچ وقت نام جمهوری اسلامی، دست کم اون عده‌ای که مخالف جمهوری اسلامی دوست دارن، اسم ایران اینجوری آورده نشه و ایران رو حسابشون جدا کنن. و جمهوری اسلامی هستش که حکومت ناامن کننده یا مجموعه ای از رفتارهایی رو داره میکنه که امروز جامعه جهانی متوجه هستش. به هر حال تاکید آقای والاس بر این بود که رابطه بین مردم ایران با سایر ملل کاملا روشن هستش و باور داره بر اینکه آن چیزی که باید الان اقدام بشه و روش کار بشه مسئله جمهوری اسلامی هست که در حال حاضر به عنوان یک عنصر اصلی باید مورد توجه قرار بگیره. نکته دیگری که شاید برای من جالب بود این بود که بسیار از حاضران در اینجا همین الان که پشت سر من هستن، بسیاری از اونها باشون صحبت می‌کردم کاملا به مسئله خطر جمهوری اسلامی و محور شرارتی که جمهوری اسلامی ایجاد کرده واقف بودن. شاید دسته که من با 6-7 نفر صحبت می‌کردم، آمریکایی‌هایی که باور دارن جهان امروز به هر حال بهتر میتونه باشه وقتی که مجموعه‌های ناامن کننده‌ای که رهبری در واقع این ترور و خشم رو در جهان به عهده دارن نباشن. ممنونم از تو اردوان روزبه، همکارم از داخل سالن همایش محافظه‌کاران اینجا در واشنگتن دی سی. دارم میبینم که همین الان که داریم صحبت میکنیم ریچارد گرنل، نماینده ویژه دونالد ترامپ در عملیات‌های ویژه، داره صحبت میکنه. آقای گرنل هم یکی از اون چهره‌های سرشناسی است که مواضع تندی علیه جمهوری اسلامی به طور سنتی داشته و داره. او برای مدتی هم در دوره اول زمامداری دونالد ترامپ سفیر ایالات متحده در آلمان بود. یکی از شاید معدود جمهوری خواهانی باشه که علنا همجنسگرا هست و خیلی هم مدافع حقوق همجنسگرایان در سراسر جهان از جمله در داخل ایران بوده و بارها در این باره صحبت کردم. تو که پیشترم بهتون اشاره کردم، یکی از محورهای سیاست خارجی به خصوص در این همایش محافظه‌کاران در پایتخت ایالات متحده آمریکا موضوع جمهوری اسلامی و تهدیدات اون بوده. همونطور که دیروز هم اگر برنامه رو دیده باشید، سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای یک پهپاد شاهد 136 رو برای نمایش به اینجا آورد که به مدد همکاری دولت‌های لهستان و اوکراین تقریباً سالم به پایتخت آمریکا رسیده بود. تصاویر زنده رو می‌بینید از صحبت‌های ریچارد گرنل، سفیر سابق ایالات متحده آمریکا در آلمان و الان نماینده ویژه دونالد ترامپ در عملیات‌های ویژه.
مایکل والتز مشاور امنیت ملی رئیس جمهوری آمریکا با حضور در همایش محافظه‌کاران گفته واشنگتن در چارچوب سیاست فشار حداکثری ترامپ اقتصاد جمهوری اسلامی ایران رو تحت فشار قرار داده. به گفته والتز سیاست فشار حداکثری دولت ترامپ در دوره نخست ریاست جمهوریش اقتصاد ایران رو به مرز فروپاشی کشونده بود. آقای والتز درباره نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی هم گفته آمریکا و متحدانش باید نذارن فشار بر اونها متوقف بشه. محور شرارت از ایران رو برای تهدید شرکای ما اسرائیلی که الان دچار اختلال شده و ما بایستی پا رو گردنشون بگذاریم در این ارتباط و خب از نماد کمپین فشار حداکثری آقای رئیس جمهور امضا کرد که دوباره برگردونه شرایط رو به فشار حداکثری برای اینکه پا رو روی گردن اقتصاد ایران بگذاره. همکارم آرش علایی هم اینجا به ما پیوسته. خیلی روشن هستش که موضوع جمهوری اسلامی وقتی به مباحث سیاست خارجی میرسیم خیلی موضوع پررنگی است در این همایش محافظه‌کاران. دقت هم کردی که در طول این دو روزه چقدر لحن هر دو طرف شدیدتر شده. یعنی هم اونور سپاه، فرمانده سپاه، معاون فرمانده سپاه میان میگن عملیات صادق 3 و تمام این حرفا رو تکرار میکنن. اگه احتمالاً خودت تو سوشال میدیا هم دقت کردی به من که کلی حمله میکنن، احتمالاً به تو 10 برابر بیشتر. الان هم جدیداً به نظر میاد که این ارتش در واقع سایبری جمهوری اسلامی خیلی حساس‌تر هم شدن نسبت به همچین چیزایی، چون به محض اینکه گزارش میدی راجع به شخصیتایی که در دولت ترامپ هستن و چی گفتن به شدت حمله میکنن تو سوشال میدیا. حالا حداقل تجربه شخصی من که اینجوری بوده است. الان ریچارد گرنل رو داریم میبینید، صحبت کردیم راجبش. ریچارد گرنل جزو اون شخصیت‌هایی است که اروپایی‌ها خیلی ازش میترسن. سفیر آمریکا بود در آلمان و به شدت مخالف حضور ناتو در اروپا، خواهان افزایش بودجه دفاعی کشورهای اروپایی. و آقای گرنل کسی هم نبود که در واقع مشتاشو نگه داره. خیلی علنی مثل آقای ترامپ میومد این داستانا میگفت اروپایی‌ها اصلا از این داستانا خوششون نمیومد. و الان هم یک نقش مشاوره‌ای دارد برای آقای ترامپ که دقیقاً معلوم نیست تو کدوم حوزه است. خیلی اسمش کلی است. در واقع نماینده ویژه عملیات‌های ویژه. معلوم نیست دقیقاً چیز. در واقع میشود گفت تو هر چیزی که باشه آقای ترامپ بهش اطمینان داره. به ریچارد گرنل، ایشون هم از مخالفین سرسخت جمهوری اسلامی است. تمام این افرادی که الان ما می‌بینیم دور و بر ترامپ هستن، یکی از اون یکی واقعاً وکالتر، سر و صدای بیشتری دارن علیه جمهوری اسلامی. غیر از صحبت‌هایی که آقای گرنل کرد قبل ایشون بودن یک ساعت و نیم پیش سباستیان گورکا صحبت کرد. ایشون هم جزء اون مسیحیان تندرویی است، خودش مذهبی است، خودش از خانواده مهاجر است، از مجارستان اگر اشتباه نکنم مهاجرت کرده است به اینجا. و اون آقای گورکا یک از نظریه پردازان اصلی است در مورد خطر اسلام بنیادگرا و حمله اون به اروپا و اینکه چقدر مهاجرین مسلمان دارن میان به اروپا. ایشون هم راجع به جمهوری اسلامی صحبت کرد و گفت گروه‌های نیابتیش باید در واقع دست جمهوری اسلامی قطع بشود. و بعدم مایکل والتز مشاور ارشد امنیت ملی چه صحبت‌های تندی کرده امروز ایشون علیه جمهوری اسلامی. و یک بخشی هم، حالا من جمله خودشون رو میگم، عین جمله خودشون گفتش که فشار حداکثری برای این طراحی شده است که پای دولت آمریکا روی خرخره جمهوری اسلامی باشد برای که نتوانند نفس بکشند. به بخشایی از صحبت‌های آقای مایکل والتز مشاور ارشد امنیت ملی در جریان سیپک گوش کنید. همین یه چند سال پیش ما می‌دیدیم که بسیاری از نیابتی‌های ایران پول نداشتن، بی پول شده بودن. حوثی‌ها، حزب الله، حماس و شبه نظامی عراقی اصلا پول نداشتن، پول لازم رو نداشتن برای اینکه ادامه بدن عملیات تروریستی خودشونو. ما همین سیاست‌ها رو بهش برمیگردیم، ولی خب کلیدش اینه که ایران نتونه بمب هسته‌ای داشته باشه. چرا مهم هست امروز برای ما؟ اگه ایران بمب هسته‌ای داشته باشه، یک سوال است که آیا اونها میتونن منطقی عمل بکنن؟ اونها میتونن متحد ما اسرائیل از بین ببرن؟ میتونن شلیک بکنن و اون چتر اتمی رو داشته باشن و همه حملات رو میتونن انجام بدن؟ اونها نمیتونن بمب اتمی داشته باشن تحت رهبری ترامپ و ما اطمینان حاصل میکنیم که این اتفاق حتما بیفته و اونها دسترسی پیدا نکنن.
آرش، این نکته که در این کوریدورهای سیپک برام جلب توجه کرد اینه که فقط چهره‌های محافظه‌کار آمریکایی رو نمی‌بینی. لیز تراس رو من دیدم، نایجل فراج رو دیدم، بسیار از چهره‌های محافظه‌کار اروپای قاره‌ای رو دیدم، حتی از کره جنوبی. به نظر میرسه که این همایش خیلی فراتر از محافظه‌کاران فقط آمریکاست. خب اسمش که هست که محافظه‌کاران جهان در واقع این بزرگترین همایش محافظه‌کاران جهان قرار بوده باشد، ولی همونجوری که تو میگی سال‌های قبل که من میومدم اینجا بیشتر آمریکایی‌ها بودن. به ندرت شما پیدا می‌کردید تک و توک اروپایی‌هایی باشن که اونها اکثرا مهاجر بودن اومده بودن آمریکا. ولی امسال همونجوری که شما گفتی به نظر می‌آید که جمهوری خواهان الان به این نتیجه رسیدن که باید رهبری محافظه‌کاران جهان رو به دست بگیرن. تمام احزاب دست راستی رو می‌بینیم. الان ایلان ماسک داره میره با رهبر راستگراهای آلمان صحبت میکنه. اونور چقدر چپگراهای آلمانی میترسند و سعی میکنن ایلان ماسک رو خاموش کنن. کما اینکه دیدیم اولاف شولز حتی تهدید کرد، گفت یک سری بعد اینجور چیزا در واقع برای ایلان ماسک حد و مرزی قائل شد که بخواد حرفاشو بزنه. از اون طرف میبینیم کشورهای دیگری مثل برزیل، دیروز نماینده‌شون اینجا اومده بود صحبت میکرد، همونجوری که گفتی اسپانیا حضور داشتن. کره جنوبی چه اینجا اصلا غرفه گرفتن یک بخشی از کره جنوبی و الان همه من تو این صحبتایی هم که در واقع این خارجی‌ها محافظه‌کاران خارجی اینجا میکردم میشینم که میگفتن ما هم یه ترامپ احتیاج داریم تو کشور خودمون، تو قاره خودمون. الان آقای ترامپ رو شما نگاه کنید، غیر از داستان سیاسی تبدیل شده است به شخصیت کالچرال، یه شخصیت فرهنگی شده. مثلا من دیدم ژاپنی‌ها نقاشی‌های قدیمی ازش میکشن در حالی که داره با اژدها میجنگه با شمشیر سامورایی. شما همچین معادل این شخصیت اینجوری نداری، نه تنها در محافظه‌کاران بلکه در حزب دموکرات. این همه مدت ها دموکرات‌ها پشت آقای اوباما هی سعی کردن تبلیغ کنن و اینا. الان ما اثری از اوباما نمی‌بینیم در دنیا، کسی بخواد ایشون رو تعقیب کنه. با این حال به نظر میاد که الان این همایش یه جایی شده است که جذب کنن نیروهای خارجی رو و یک جوری هم برای خود بیس محافظه‌کاران اینجا نشون بدن که ما فقط تنها و ایزوله نیستیم، ما خارجی‌هایی هم داریم که اعتقاداتشون شبیه ماست و هم فکر ما هستن. ممنونم از تو آرش علی، همکارم اینجا در همایش محافظه‌کاران در پایتخت آمریکا واشنگتن دی سی. همچنان که داریم صحبت می‌کنیم هنوز هم ریچارد گرینل داره صحبت می‌کنه. فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن به ما پیوسته. خانم پزشکی، میدونم چقدر ابتدای برنامه رو دیدید، ولی بحث‌های زیادی در مورد سیاست خارجی با تمرکز روی ایران امروز و حتی تا اندازه دیروز اینجا مطرح بود. چقدر فکر می‌کنید که این موضوع جمهوری اسلامی، نحوه برخورد با جمهوری اسلامی، یکی از نکات کلیدی دوره دوم زمامداری آقای ترامپ خواهد بود؟ ببینید، من فکر می‌کنم یکی از نکات مهم هست، خصوصا به دلیل اهمیتی که برای اسرائیل و بعضی از محافظه‌کاران داره، ولی در این حال در نظر بگیریم که در مجموع اولویت‌های بالاتری هم برای آمریکا وجود داره، از جمله روسیه و بعد چین. الان در خبرها شاید اونقدر بهش پرداخته نمیشه و بیشتر به حواشی اتفاقاتی که در مورد اوکراین و روسیه و مذاکراتی که در عربستان رخ داده و شیوه برخورد آقای ترامپ با زلنسکی یا پوتین داریم به این حواشی میپردازیم، ولی در عمل مسئله چین و رفع تخاصم بین روسیه و اوکراین و برقراری یک نوعی از صلح، حالا با قرار دادن اوکراین در میانه این مذاکرات یا نه، تاثیرات جدی برای آینده جهان، منافع ملی آمریکا داره. این وسط موضوع ایران هم مطرح هست، ولی نه در اون حد اولویت ها. بنابراین میخوام این رو تاکید بکنم که درسته که مهمه، ولی ارزش و سطح مهم بودنش در سطح بقیه داستان ها نیست. حالا در نظر بگیرید که همه اینها میتونه روی زمین تحت تاثیر اتفاقاتی صورت بگیره که هر کدوم از این ذی‌نفعان میتونن ایجاد بکنن. میدونیم که آقای نتانیاهو به دنبال این هست که از فرصتی که براش ایجاد شده در دور دوم آقای ترامپ استفاده بکنه و حمله نظامی بکنه. برداشت نهادهای اطلاعاتی آمریکا این هست که در ماه‌های آینده میخواد حمله بکنه. داریم به سرعت نزدیک میشیم به زمانی که مکانیزم ماشه یا باید استفاده بشه یا کلاً از بین میره و منقضی میشه.
بنابراین در ماه‌های آینده ما تحولات جدی و پرسرعت خواهیم داشت. اینکه سطح تحولات چقدر باشه واقعا بستگی داره به اتفاقات روی زمین، ولی من این رو بارها هم گفتم، من فکر نمی‌کنم که حتی اگر آقای ترامپ بخواد و به نظرم میاد که شخصاً میخواد که یک نوع مذاکره بزرگ بکنه و به عنوان کسی که تونسته یه تغییر شگرفی در خاورمیانه ایجاد بکنه با ایران وارد مذاکره بشه، ولی اصلا تو سوی ایران ما اینها رو نمی‌بینیم. این صحبت هایی که الان در سیپک داره انجام میشه اتفاقا خیلی خوب موادی رو تولید میکنه که تندها و افراطی های جمهوری اسلامی میتونن ازش استفاده بکنن به عنوان دلایلی که چرا نباید به هیچ عنوان با آمریکا و دولت آقای ترامپ وارد هر نوع مذاکره شد و اینها من فکر میکنم در مجموع شرایط رو بغرنج و پیچیده میکنه. ولی باز در جواب سوال شما این که سطح این تحولات و سطح اولویت ایران برای ایالات متحده پایین‌تر از اون چیزی که شاید در کامیونیتی ما بهش پرداخته میشه. خانم پزشکالا، در ادامه برنامه این گفته‌های اخیر وزیر خارجه آمریکا مارکو روبیو رو هم پخش می‌کنیم که گفته اگر ایالات متحده آمریکا بخواد میتونه جمهوری اسلامی رو نابود بکنه، اما آقای ترامپ فردی صلح طلب هست. به نظر میرسه که علیرغم اینکه علی خامنه‌ای مذاکره با آمریکا رو عملاً مردود خوانده، هنوز پرسویی از امید برای دیپلماسی در دولت آمریکا دیده میشه. اینطور نیست؟ حتما همینطوره، ولی این رو هم در نظر بگیرید، این که به دنبال تغییر رژیم نیستن این به این معنی نیستش که نمیتونن ایران رو محدود بکنن. یعنی از تمام ابزارهایی که در اختیار دارن، دیپلماتیک، ابزارهای اقتصادی و ابزارهای نظامی، میتونن استفاده بکنن که بدون اینکه لزوما تغییر رژیمی در ایران ایجاد بکنن خطر ایران رو برای منطقه و اسرائیل و همپیمانان خودشون خنثی بکنن. اینکه تو ایران چه کسی سر کار هست خیلی برای آقای ترامپ اهمیت ویژه‌ای نداره. این رو قبلا هم خودش گفته، هم دستیارانش گفتن، هم الان می‌بینین که حتی کسانی مثل مارکو روبیو که به شدت مخالف جمهوری اسلامی هستند و سالها در مورد اینکه آمریکا باید تلاش بکنه که این رژیم رو عوض بکنه صحبت کردن، در سیاست‌گذاری‌ها سعی کردن تاثیر بگذارن که این اتفاق بیفته، دارن این رو اذعان می‌کنن. بنابراین این به این معنی نیستش که خنثی کردن خطر ایران بدون تغییر رژیم اتفاق نمیفته. فقط فرقش اینجاست که اون هزینه‌ای که تحمیل میشه خیلی بیشتر بر روی دوش مردم ایران خواهد بود و اصطلاح جمهوری اسلامی به این معنی که نتونه در بیرون از مرزهای خودش برای آمریکا و منافع متحدانش آزار و مزاحمت‌های جدی داشته باشه، چون مزاحمت‌های جمهوری اسلامی به هر حال ادامه خواهد داشت، کما اینکه مزاحمت کشورها و دولت‌های این چنینی می‌بینیم که ادامه داره. شما طالبان رو دارین می‌بینین، ولی مسئله مقدارش هست. در مورد روبیو هم همینه. حتما آمریکا ابزار این رو داره که جمهوری اسلامی رو از بین ببره، ولی آیا نیازی داره که برای خنثی کردن تهدید ایران جمهوری اسلامی رو از بین ببره و تبعات دیگه‌ای در منطقه به وجود بیاره یا نه؟ میتونه علیرغم اینکه حالا جمهوری اسلامی تو ایران سر کار باشه، کماکان خطر ایران رو در اون حدی که منافع خودش و شرکاش رو تامین میکنه از بین ببره. خانم پزشک، البته نکته شاید جدیدی نباشه، ایالات متحده همیشه به طور سنتی نقش فراگیری روی تمام کشورهای دیگر کره زمین هم داشته. مثال‌هایی هست مثل اینکه میگن وقتی آمریکا عطسه میکنه جهان سرما میخوره. ولی الان میبینیم که بعد از پیروزی آقای ترامپ به خصوص حزب جمهوری خواهی که الان عملاً حزب آقای ترامپ هم شده، به نظر خیلی سرمست از این پیروزی، شبیه فاتحان هستند در همایش‌های این چنینی و حتی نگاه‌هاشون فراتر از داخل مرزهای ایالات متحده آمریکا، مثل نقشی که آقای ماسک داره بازی میکنه در بعضی از انتخابات‌های اروپایی. دیروز دیدیم اینجا خاویر میلی رئیس جمهوری آرژانتین هم که کم و بیش رویکردهای مشابهی با آقای ترامپ در بعضی از زمینه‌ها داره، اینجا حضور پررنگی داشت. چقدر فکر میکنید شاهد یک تغییر پارادایم، تغییر نگرش سیاسی عمده‌تر در جهان هستیم، فراتر از فقط ایالات متحده آمریکا، و فصل جدیدی برای جریان‌های راست در جهان شروع شده؟
حتما همینطوره. فکر کنم در مورد این قبلا هم ما صحبت کردیم که یک نقطه جوشی در جهان هست. اون نهادهایی که در بعد از جنگ جهانی دوم به رهبری آمریکا ساخته شدن، از جمله سازمان ملل، تمام این نهادهای جهانی که ایالات متحده در واقع یک نوع رهبری نه تنها جدی جهانی راهبردی داشت، از نظر معنوی و اخلاقی هم سعی می‌کرد اون ارزش‌های جهان شمول لیبرال رو اجرایی بکنه. در مجموع اون ارزش‌ها رو به افول بوده در ایالات متحده و بقیه کشورها، حتی اروپا و همپیمانان سنتی این ارزش‌های لیبرال غربی. بنابراین راست‌ها حتما همجهت هستن و همدیگر رو تشدید میکنن. آقای ترامپ همونطوری که الان هم اشاره شد یه برندی رو با خودش آورده که قبلا جمهوری‌خواها و محافظه‌کاران نداشتن. در 2-3 دهه گذشته شما می‌دیدین که تقریبا تمام کسایی که باحال بودن، تمام کسایی که ازشون اسم برده میشد، یا از هالیوود می اومدن یا لیبرال تر بودن. الان آقای ترامپ تونسته محافظه‌کار بودن رو یه امر جالب، مورد توجه و کول جلوه بده. این حتما تاثیر میذاره، چون از نظر فرهنگی یک سری آدم‌هایی رو کنار هم میاره و جذب میکنه که قبلا امکانش رو نداشتن. در این حال شما از نظر سیاسی و استراتژیک هم میبینین که یه پارادایم شیفتی داره اتفاق میفته. در چند دهه گذشته هیچ کدوم از رهبران آمریکا، جمهوری‌خواه یا دموکرات، این روی خوشی که به روسیه آقای ترامپ داره نشون میده نشون نداده بودن. این میزانی از اینکه خب روسیه با ایالات متحده میتونن یه همکاری داشته باشن رو نداشتن، چون ارزش‌هاشون به نظر میاد با هم متفاوت باشه. ارزش‌های جدیدی داره تعریف میشه که یک سری از اونها اتفاقاً با این هدف هست و با این درک هست که یه سری اون ارزش‌های قبلی ارزش‌های سوری بودن. به عنوان مثال آقای پوتین یکی از مشکلاتش با آمریکا همیشه این بوده که آمریکا این نهادهای بین‌المللی و قوانین بین‌المللی رو گذاشته ولی واسه بقیه خودش بهش پایدار نیست. الان دیگه آقای ترامپ عملاً میگه هیچ کدوم از اونها اهمیتی نداره، من برای هیچ کدوم از اونها ارزش قائل نیستم، بیاین با هم کار بکنیم، ارزش‌های جدیدی بگذاریم. بنابراین حتما من فکر می‌کنم که با یه دوران جدیدی مواجه هستیم که چقدر اینجا ایالات متحده بتونه نقش کلیدیش رو کماکان بازی بکنه، با توجه به اینکه در داخل هم منابعش به هر حال محدود هست و مشکلات جدی اجتماعی در داخل داره. اون رو باید صبر کرد و دید، به خاطر اینکه کمتر پیش میاد که یک کشوری بتونه در دنیا نقش جدی داشته باشه وقتی داخل مشکلات داره. اما ایالات متحده در طول این سالها متفاوت بوده و تونسته، یعنی در اوج جنگ هایی که در ایالات متحده در دهه 60-70 داخلی در جریان بوده و اعتراضات و موضوعاتی که بوده، همه اینها باعث نشده که ایالات متحده در صحنه جهانی علیرغم خیلی از پیش بینی ها عقب بشینه. برای همین من فکر می‌کنم موافقم با شما که حتما یه پارادایم شیفت داره اتفاق میفته. نهادهای بین‌المللی قبلی از بین رفتن، ارزش‌های جدیدی داره جایگزین میشه و کشورهای الان برندن که بتونن خودشون رو سازگار بکنن و بپذیرن که منافع خودشون ممکنه دائمی باشه، ولی تمام این دوستی ها و همپیمانی ها بر اساس اون منافع میتونه تغییر بکنه، پایدار نیست و میشه مشکلات رو حتی با دشمنان حل کرد. اون کشورها برنده خواهند. ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن با ما. بیننده ویژه برنامه 24 هستید. از محل همایش محافظه‌کاران آمریکا اینجا در واشنگتن دی سی همین لحظات پیش سخنرانی ریچارد گرنل، سفیر پیشین ایالات متحده آمریکا در آلمان و نماینده ویژه دونالد ترامپ در عملیات‌های ویژه به پایان رسید. الان یکی دیگر از پنل‌های CPAC یا محافظه‌کاران آمریکا اینجا در پایتخت آمریکا شروع شده. اگر نکته مهمی در مورد ایران بگن حتما شما رو در جریان قرار خواهیم داد. مواضع ایالات متحده در قبال جمهوری اسلامی از مباحث مهم در همایش محافظه‌کاران. همزمان همونطور که کمی پیشتر هم گفتم، وزیر خارجه آمریکا میگه دولت جمهوری‌خواه ترامپ دیپلماسی رو به جنگ ترجیح میده، اما واشنگتن در حال حاضر مصممه که ایران به تسلیحات هسته‌ای دست پیدا نکنه. به گفته مارکو روبیو، ترامپ فرد صلح طلبیه، اما اگر کاخ سفید تصمیم به اقدام بگیره میتونه به پایان رژیم در ایران منجر بشه. او گفته ممکنه منافع مشترکی میان مسکو و واشنگتن در جلوگیری از تبدیل شدن جمهوری اسلامی به یک قدرت هسته‌ای وجود داشته باشه. رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از ایرواین کالیفرنیا به ما پیوست. آقای گوهرزاد، به گمانم این اشاره وزیر خارجه آمریکا به
نقشی که روسیه میتونه بازی بکنه و نگرانی که حتی مسکو ممکنه در مورد برنامه هسته ایران داشته باشه حائز اهمیت هست. چقدر فکر میکنید که ممکنه در یک تصویر بزرگتر چانه زنی های واشنگتن و مسکو در مورد جنگ اوکراین جمهوری اسلامی یکی از نکاتی باشه که ممکنه آمریکایی‌ها امتیازاتی از روس‌ها سرش بگیرن؟ درود من بر شما جناب فرزاد و درود بر بینندگانتون. شکی در این نیست که این مسئله کارت روسیه در این بازی بسیار اهمیت خواهد داشت، چرا که ایران اون سیاست نه شرقی نه غربی رو به سیاست هم شرقی تغییر داده سالهاست و داره در ایران تبدیل شده به زمین بازی روسیه و آقای پوتین از این داره استفاده میکنه. آقای ترامپ تنها یک خواست داره و اون است که ایران اتمی نشه و این ایران اتمی نشدن رو روسیه بخشیش رو بازی کرده. شما نگاه بکنید که 46 سال بیش از 46 سال اون نیروگاه بوشهر رو به پایان نبرده روسیه. اینجاست که روسیه به هیچ کسی نشان دوستی نخواهد داد و دست دوستی که روسیه به ایران داده همیشه خواهد کشید عقب و بیشتر در راستای منافع خودش که همکنون منافعش در آمریکا خلاصه میشه. سر مسئله اوکراین خیلی مسئله دارن. به یاد داشته باشیم که آقای ترامپ آمد گفتش که اوکراین حمله کرده و یک روز بعد اون رو پس گرفت و گفت روسیه این کار رو کرده. سیاست بسیار کثیفی همکنون در جهان در جریانه. آقای گوهرزاد با ما بمونید. یکی از مهمانانمون چون بعد سری بره همین الان به ما پیوسته، من دوباره برمیگردم پیش شما. هیوا والاس مشاور ارشد سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای که کمی پیشتر در ابتدای برنامه هم سخنرانی او رو در یکی از پنل ها دیدید. الان به ما پیوسته. خانم والاس ممنونم که در این فرصت محدودی که دارید دوباره دعوت ما رو پذیرفتید. به نظر میرسه که نه تنها در پنل شما، کلا در این 2 روز تمرکز زیادی روی جمهوری اسلامی بوده. چقدر فکر می‌کنید که در موضوع سیاست خارجی یک دغدغه مهم هست الان برای دولت آمریکا؟ ما الان در زمان خیلی خاصی هستیم برای اینکه این واقعا این حکومت اسلامی تو ایران، این رژیم ایران در ضعیف‌ترین موقعیتشه و واقعا وحشت اونا رو حتی از برنامه دیروز تا امروز من بس چیزایی که خوندم از خود سایت‌های جمهوری اسلامی می‌بینی که ترسشون رو می‌بینی و واقعا از اینه که رئیس جمهور ترامپ بیاد و این 4 سال آینده براشون واقعا به نظر من خطرناک خواهد بود و اگر موقعیتی باشه که این جمهوری اسلامی بتونه بیفته واقعا الانه و همینجور که تو برنامه دیدی این موقعیت برای ماها ایرانیایی که در تبعید هستیم که دور هم بیایم و همبستگیمون رو نشون بدیم که دولت آمریکا ببینه که ایرانی‌ها همبسته هم هستن و صدای مردم ایران باشیم. خیلی کوتاه، میدونم که فرصت ندارید، ولی وزیر خارجه آمریکا گفته که اگر دولت ترامپ بخواد میتونه باعث سرنگونی جمهوری اسلامی بشه، ولی آقای ترامپ همچنان یک فرد صلح طلب است. اینو چطور ترجمه میکنید؟ فکر می‌کنم اول مردم ایران باید بخوان. این مهمتره. رئیس جمهور ترامپ اگر بخواد اون پالیسیایی که میاره درسته دستای ایران رو قطع میکنه که در دنیا انقدر فقط باعث خرابکاری و مرگ مردم نشه و حتی مردم خودش. هیچکی نمیخواد ببینه مردم ایران زیر این جمهوری اسلامی به این فشار باشن و نتونن حتی یک آزادی از همینی که من روی صحنه گفتم یه روسری و اما مهمتر از اینه که مردم ایران بخوان و ما در تبعید چه کار بکنیم که با هم دیگه همبستگی داشته باشیم. خیلی ممنونم از شما. هیوا والاس اینجا در نشست محافظه‌کاران در پایتخت آمریکا واشنگتن دی سی با ما. اجازه بدید دوباره برگردم به رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از ارباین. آقای گوهرزاد عذرخواهی می‌کنم چون ایشون بعد سری می‌رفتن از فرصت استفاده کردم. برگردیم به بحثی که داشتیم در مورد اینکه چقدر جمهوری اسلامی میتونه یکی از احتمالات، یکی از مواضعی باشه که آمریکایی‌ها در چانه‌زنیشون با روسیه استفاده می‌کنن. همین الان می‌بینیم که همین سازمان اتحاد علیه ایران هسته‌ای یک پهپاد شاهد 136 جمهوری اسلامی رو که در اوکراین سرنگون شده به همایش محافظه‌کاران آورده. خب اینا همه در افکار عمومی آمریکایی‌ها به گمانم تاثیر میذاره، ولی در عین حال از وزیر خارجه آمریکا هم میشنویم که آقای ترامپ همچنان صلح طلب هست و دنبال دیپلماسی. آیا فکر میکنید دریچه دیپلماسی همچنان با جمهوری اسلامی در دولت ترامپ بازه؟
من فکر میکنم که بازه برای اینکه اون چی که جمهوری اسلامی این روزها فریادش رو به زبون میاره این هستش که میخواد در گفتگوها نشون بده که امتیاز بیشتری میخواد. شما ببینید اگر بیاین، یعنی اگر آمریکا همواره میاد میگه ایران خطرناکه و میتونه این کارو بکنه میتونه اون کارو بکنه، جمهوری اسلامی میگه خب ببینین اما دارن میترسن، پس الان با دست بالا رو داشته باشیم و در گفتگوها بتونیم امتیاز بیشتری بگیریم. جمهوری اسلامی میخواد امتیاز بیشتری برای ماندگاری خودش بگیره علیه مردم ایران از دولت ترامپ. وقتی متوجه شده که دولت ترامپ اصلا اهل معامله و آرزومند برای دریافت جایزه صلح، به این ترتیب کسانی که فشار میارن از این ایران بدون مسئله هسته ایران، نمیدونم همین که آقای والاس و همسرشون در اونجا ریاست دارن، جالب اینجاست که اینها هم اتاقهای فکری هستن که تلاش میکنن فکر آقای ترامپ رو عوض بکنن. آقای ترامپ هر روز به نزدیکان سیاسیش گوش میکنه ولی عمل نمیکنه. همین نزدیکان سیاسی در دوره اول فشار آوردن که با رئیس جمهور کره شمالی دیدار بکنه برای حل مسئله چین و اون مرکز، ولی الان میبینیم که مسئله ایران رو در گذاشتن. موضوع این است که ایران رو مردم ایران تغییر خواهند داد. نمایش این موشک هم با تمام هزینه‌ای که برده بسیار بیهوده بوده. آمریکایی‌ها میدونستن ایران این کار رو میکنه. در ضمن در انتخابات آمریکا اصلاً مسئله سیاست خارجی برای آمریکایی‌ها نقش نداره مگر بر غیر آمریکایی‌ها. دیدیم در انتخابات گذشته مسلمانان به سبب مسئله اسرائیل رفتن با آقای ترامپ در میشیگان رأی دادن. اون 1800 یا 18000 نفری که اونجا رفتن رأی دادن ضرب در 2 بکنید چون اون رأی رو به خانم هریس ندادن. یعنی سیاست‌های منطقه‌ای و سیاست‌های جهانی تأثیر بسیار کمی در انتخابات آمریکا داره. فقط این گروه‌های فکرن که از اون پول می‌سازن. ممنونم از شما. رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از ایرواین، کالیفرنیا. همچنان بیننده پوشش ویژه برنامه 24 هستید از همایش محافظه‌کاران آمریکا، جایی که نه فقط چهره‌های سرشناس محافظه‌کار که بسیاری از تحلیلگران هم در آن شرکت دارند. در حاشیه همایش امسال همکارم اردوان روزبه با الکس میشرا، تحلیلگر امور خاورمیانه، مصاحبه کرده و ازش پرسیده سیاست ترامپ و بایدن در قبال جمهوری اسلامی چقدر متفاوته. دولت ترامپ در سال 2019-2020 تحریم‌های شدیدی علیه ایران اعمال کرد و این کار را با شدت بیشتری حالا انجام می‌دهد. آنها در دور قبل سپاه را تحریم کردند و اقتصادشان را به ضعیف‌ترین سطح در 40 سال گذشته رساندند. من فکر می‌کنم که دولت جدید ایران را دوباره تحریم خواهد کرد. اما آنها باید به سراغ چین هم بروند، زیرا چین مشتری شماره 1 نفت و تامین کننده برنامه هسته‌ای ایران است. من فکر می‌کنم سیاست دولت ترامپ نسبت به دولت بایدن در قبال ایران مؤثرتر خواهد بود. در خصوص برنامه هسته‌ای ایران، به نظرم آمریکا باید حامی این برنامه حکومت ایران را پیدا کند. آنها شاید حالا هم بمب اتم داشته باشند. باید حامی برنامه هسته‌ای حکومت ایران را پیدا کنیم. احتمالاً دانشمندان چینی باشند، زیرا چین در 40 سال گذشته بزرگترین تامین کننده فناوری بالستیک ایران بوده است. همونطور که از ابتدای برنامه بهش بارها اشاره کردم، موضوع چگونگی استراتژی دولت جدید آمریکا در تهدیدات جمهوری اسلامی از نکات مهم در همایش امسال بوده. تهدیداتی که به گفته ستاد فرماندهی مرکز آمریکا سنتکام موضوع گفتگوی تازه ژنرال مایکل کوریلا فرمانده سنتکام با هرتزی هالووی رئیس ستاد مشترک ارتش اسرائیل هم بوده. در بیانیه سنتکام آمده که توقف درگیری‌ها در لبنان، آتش‌بس در غزه و حوثی‌های تحت حمایت تهران در یمن از دیگر موضوعات مورد بحث در دیدار میان این دو مقام نظامی عالی‌رتبه آمریکا و اسرائیل بوده. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو با ما. آقای خلدی، یک چیزی مشخصه که موضوع جمهوری اسلامی از ترجیبند صحبت‌های محافظه‌کاران، چه اونایی که در قدرت هستن چه اونایی که در نقش مشاور دارن بازی میکنن، کم نمیشه. منتها سوال بزرگ این هستش که این به کجا ختم خواهد شد؟ آیا آنطور که وزیر خارجه آمریکا میگه دولت ترامپ همچنان دنبال مذاکره و صلح هست، یا تنش داره به حدی میرسه که یک رویارویی مستقیم یا غیر مستقیم مثلا به واسطه اسرائیل اجتناب ناپذیره؟ میفرستم جناب فرزاد گرامی و خدمت همه مخاطبان ایران اینترنشنال.
من به این پرسشتون از نقطه نظر اسرائیل در واقع وارد میشم و اون این هست که اسرائیلی ها و البته از نقطه نظر عربستان سعودی که هم اسرائیلی ها هم عربستان سعودی میخوان اطمینان حاصل بکنن که تهدیدی به منافع بنیادینشون در منطقه وارد نشه و نیز تمام تهدیدهایی که از طرف نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی داره بهشون وارد میشه، به خصوص از طرف حوثی ها برای عربستان سعودی و از طرف حزب الله و حماس، به طور کامل به پایان برسه. حالا عربستان سعودی صبر بیشتری داره برای اینکه به هر حال یک سری مذاکراتی بهشون دست پیدا کرده. این مذاکرات هم من باید اضافه بکنم از پایان دوره قبلی آقای ترامپ آغاز شد در واقع. ولی در مورد اسرائیلی ها قضیه مسئله حیات و موجودیت دولت اسرائیل هست و رفتاری که حماس به نظر من از خودش در مورد آزادی گروگان ها نشون داده و نیز تلاش هایی که حزب الله میکنه، مثل اخباری که اسرائیلی ها در اختیار دنیا قرار دادن درباره اینکه ترکیه الان یکی از مهمترین راههای رسوندن پول نقد به حزب الله لبنان هست. این نشون دهنده این هست که آقای نتانیاهو علیرغم دوستی نزدیکی که با آقای ترامپ دارن، یک سری ضرب الاجل هایی رو برای آقای ترامپ به صورت خصوصی مطرح کردن و یک سری خطوط قرمزی رو. و آقای ترامپ دیروز یا امروز بود در یک گفتگویی این رو صریحاً گفتن که هر اونچه که آقای نتانیاهو تصمیم بگیرن بر اساسش عمل بکنن، پشت سر آقای نتانیاهو خواهند ایستاد. اگر خاطرتون باشه حضرت عالی از من چیزی حدود 2-3 هفته قبل از مراسم تحلیف آقای ترامپ پرسیدید که خیلی از همکاران من بر این باور هستند که آقای نتانیاهو از فرصت استفاده خواهد کرد و به جمهوری اسلامی ضربه خواهد زد. من خدمتتون عرض کردم که من نمیبینم یه همچین چیزی رو، دلیلی براش وجود نداره، برای اینکه آقای نتانیاهو بسیار بیشتر از اون چه که از آقای بایدن حمایت دریافت کردن، از آقای ترامپ حمایت دریافت خواهند کرد. بنابراین در مورد اینکه تنش ممکن هست زیاد بشه، توپ در زمین جمهوری اسلامی هست و بنابراین عفو فرمایید و در این مرحله است که باید ببینیم جمهوری اسلامی در این مذاکرات غیر مستقیمی که داره انجام میده چه مانوری نشون خواهد داد و آیا آقای نتانیاهو صبر خواهد کرد بر اساس رفتاری که حزب الله و حماس دارن نشون میدن، یا اینکه به پشتیبانی از آقای ترامپ یک ضربه قاطعی رو در هفته‌های آینده یا 2 ماه آینده به جمهوری اسلامی ممکنه وارد بکنن. آقای خلی، در این حال اما آقای ترامپ یک سرمایه‌گذاری بزرگی کرده روی اینکه خودش رو یک رهبر صلح طلب و فراری از جنگ و با تمرکز روی آمریکا نشون بده. هر نوع مناقشه بزرگ بین‌المللی از جمله با ایران طبیعتاً میتونه تردید ایجاد بکنه در مورد این موضوع. چقدر فکر میکنید که اتفاقاً تهران شاید روی همین زاویه سرمایه‌گذاری کرده و شاید تحلیل خامنه‌ای و بیت او این هستش که آقای ترامپ دست به ماشه میشه اما ماشه رو نمیکشه؟ خب اینجا من باید خدمتتون عرض بکنم که به نظر من با توجه به اخباری که ما از واشنگتن میشنویم و لابی جمهوری اسلامی و رفتاری که برخی از سازمان‌هایی که در واشنگتن دی سی هستن و افرادی رو دارن که همیشه نقش میانجی رو بازی کردن بین جمهوری اسلامی و ادمنستریشن های مختلف ایالات متحده، میخواد دولت آقای اوباما باشه، دولت آقای ترامپ باشه، دولت آقای بایدن باشه، به نظر من جمهوری اسلامی باید حواسش باشه که این افراد ممکنه گاهی اوقات بهشون به شخص بیت رهبری اون ادوایس درست، اون رایزنی درست رو ندن، برای اینکه اینها کماکان به اون در واقع نیمه پر لیوان که پلتفرم آقای ترامپ بوده، برنامه انتخاباتی آقای ترامپ بوده، مبنی بر اینکه ایالات متحده آمریکا درگیر جنگ‌های پایان ناپذیر نشه در خاورمیانه، ممکنه در نزد در واقع مبکرینشون که جمهوری اسلامی باشن بیشتر تاکید بکنن و این به نظر من مذاکرات غیر مستقیمی که داره انجام میشه رو در واقع مبنای این قرار بدن که شما تا اونجایی که میتونید با دست پر برید به
میز مذاکراتی که نهایتاً قرار بین امریکایی‌ها، اروپایی‌ها و جمهوری اسلامی انجام بشه و نترسید از اینکه موضع محکم بگیرید. بقیه من این اشتباه هست. جمهوری اسلامی باید درک بکنه که اون چه که تیم آقای ترامپ داره میگه پیش شرط برای ورود به مذاکرات نیست. و این رو در صحبت‌های خامنه‌ای هم دیدیم. اون چیزی که دولت آقای ترامپ داره میگه اون چیزی هستش که آقای ترامپ و دولتشون میخوان نتیجه بگیرن. برای همین هم هستش که بمب‌های چند هزار کیلویی در اختیار اسرائیل قرار دادن. یک نکته دیگر هم یادآور بشم، ما همین هفته گذشته دیدیم که بمب افکن‌های راهبردی ایالات متحده سر از خاورمیانه در آوردن. این بمب افکن‌ها برای چه کسی به خاورمیانه فرستاده شدن؟ طبیعتاً برای جمهوری اسلامی و حوثی‌های یمن. صحبت‌هایی هم که آقای مایک والتز کردن دقیقاً نشون دهنده همین هست. به نظر من ما در خطیرترین و حساس‌ترین شرایط قرار داریم، چون آقای ترامپ میخوان ظرف 100 روز اول ریاست جمهوریشون در این مورد به نتیجه برسن. ممنونم از شما شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین الملل از آنتاریو، و ممنونم از شما که بیننده این پوشش ویژه برنامه 24 بودید از همایش محافظه‌کاران آمریکا در واشنگتن دی سی.